در این جلسه باز هم اون داستان طویل پادشاه یهود و عیسویان رو ادامه میدیم. من همیشه به طور مقدمه از این چند جلسه‌ای که گذشته، مثلا 4 جلسه گذشته، امروز 5مین جلسه هست، من فقط چند جمله میگم برای یادآوری که اگر که در این داستان میبینید که اسمی از یهود و عیسویت برده میشه، بارها گفتم که به هیچ عنوان مولانا قصد اهانت به هیچ دینی و به هیچ کیش و آیینی نداره و اون خودش پیرو اصل وحدت مذاهبه و همه مذاهب حرمت میگذاره، احترام قائله و این داستان فقط یک داستان تاریخی است که مولانا مثل همیشه که داستانها رو از جای دیگه میگیره گرفته، از چند جا با هم ترکیب کرده و منظور و هدفهایی داره که سخنان متعالی خودشو بزنه، روشن بکنه که چگونه ممکن است که در پناه دین، در پشت دین، به نام دین چقدر بدکاری ها و خیانت ها صورت بگیره و هدف بزرگش در این داستان مثل داستان های دیگه منزه کردن رفتارها و صفات و اخلاق آدمی است. این اصولا یکی از هدفهای بزرگ عرفانه که درس اخلاق دادنه. برای خاطر همینه که مرتب از داستان خارج میشه هر چند بیت یک بار و حرفهای متعالی خودشو میزنه، یعنی در این کاسه این داستان دانه های عرفان و متعالی خود میریزه و شما تنها طالب کاسه یعنی داستان نیستید و کاسه رو حتما با دانه هاش میبرید. در جلسه گذشته سخنانش به اینجا رسیده بود که این پادشاه یهود که میخواست به کلی عیسویان را براندازی کنه به خاطر تعصبش بود و شرح مبسوطی داد در بد بودن تعصب در هر کاری، در هر دینی، در هر مذهب و آیینی و وزیری داشت که بدتر از خودش متعصب بود در دین یهود، چون دید که این پادشاه عیسویان رو میکشه گفت اینها رو نکش، فایده نداره، اینها دین خودشون رو پنهان میکنند. گفت پس تدبیر چیه؟ گفت دست منو ببر، گوش منو ببر، بینی من رو بشکاف، من رو زیر دار ببر جلوی مردم و یکی رو مأمور کن که بیاد وساطت کنه که منو دار نزنی و بعدن منو تبعید کن به شهرهای دور میان عیسویان، من میرم اونجا و فتنه ها به پا میکنم و عیسویان رو به جان هم میندازم و در مدت کمی خودشون رو از بین میبرم. پادشاه پسندید، همین کار رو کرد و این وزیر رفت در بین عیسویان، گفت که من از اول اصولا عیسوی بودم، من خودم رو یهودی نشان میدادم، تظاهر میکردم به یهودی بودم. بالاخره شاه یهود فهمید و این بلاها رو سر من آورد، دست و گوش منو برید، بینی و شکاف، و اگر عیسی منو یاری نکرده بود اصلا کشته بود منو این پادشاه یهود، و من خدا رو شکر میکنم که زنده‌ام، آمدم در بین شما، من هم مثل شما عیسویم، بسیارم متعصبم در عیسویت، در حالی که اصلا به این دین اعتقادی نداشت. بوری صحبت کرد که وانمود کرد که رهبر عیسویانه، اینقدر اونو باورش کردند که تصور میکردند که فرستاده به جانشین حضرت عیسی است و همین که توجه مردم رو جلب کرد، حالا خواهید دید بعد که شروع میکنه به فتنه انگیز. پیام مولانا تا اینجا این بود که کسانی که به نام دین رهبر، پیشوا، راهنما خودشون رو معرفی میکنند باید دقت کرد، زود درباره اینها قضاوت نکرد، زودم مرید اینها نشد، بایستی که خوب اینها رو شناخت و بعد پیرو اینها شد، وگرنه ممکنه وقتی بفهمین که گول خوردین و فریب دادند که کار از کار گذشته باشه. این پیام بزرگش بود. بعد در ضمن نصایح اخلاقی که میکرد میگفت که این وزیر و این شاه یهود از حسادت بود که به عیسویان می‌بردیدند و این کار رو می‌کردند و شرح مبسوطی از حسادت گفت. میگم یکی از وظایف خودش معلم اجتماع بودنه و ما رو نصیحت می‌کرد و می‌کنه و درس می‌ده
گفتش که حسد باعث میشه که اصولا حسود با خودش در حال جنگ باشه. حسود باعث میشه که سعادت رو از خودش بگیره. اینها متوجه نیست. در راه رفتن به سوی خدا و حقیقت هیچ گردنه و هیچ راه پرتگاه و استعجال عبوری بدتر از حسد نیست. و هر کس که با حسد خواسته باشه در راه رفتن به سوی خدا، به سوی حقیقت جلو بره، حتما در این دره پرت و نابود خواهد شد. و گفت خوشا به حال کسانی که اصولا حسد در وجودشون نیست. بعد گفتید اصولا انسان به گونه آفریده شده که وجودش خانه حسده و ممکنه که خودش متوجه نباشه. یعنی حسد میاد در وجود آدمی لانه گزینی میکنه و وقتی که لانه گزینی کرد، اون وقت نه خود اون آدم را، نه کسان و بستگانش را، تمام خاندانش را برمیاندازه. و وقتی که به این حرف مولانا توجه میکنیم، میبینیم که واقعا این حسادت مادر بسیاری از صفات و کارهای فساد آفرین زشته. چقدر خانواده ها رو برباد داد، چقدر قتل و غارت ایجاد کرد، چقدر دشمنی و کینه و نفرت به وجود آورده و بدتر از همه اینها چقدر خودش آزرده و چقدر روان خودش رو به رنج آورده. برای اینکه اصولا حسادت یک بیماریه، حسادت یک بیماری روانیه و بایستی که هر کسی خودش رو بررسی کنه که آیا این حسادت رو دارم یا ندارم، و اون وقت شرافتمندانه و عادلانه قضاوت کنه که دارم یا ندارم، نه اینکه از روی تعصب. و اگر میبینه که نشانه هایی داره از این حسد، از خانه خودش برانه، از خانه وجود خودش برانه. مولانا گفت همون گونه که خداوند به حضرت ابراهیم و اسحاق دستور داد که این بت‌ها رو از خانه من بیرون بیفکنی، منظورش خانه کعبه که بت‌خانه بود، و خانه من رو پاک کنید، شما هم از خانه دلتون بت‌ها رو بیرون بیاندازید. کعبه واقعی دل شماست. اون کعبه ای که به زیارتش میرید از خشت و گله. اون کعبه واقعی دله، اونه که جایگاه خداونده، اون استش که حقیقت در اونجا پیدا میشه، اون استش که خداوند خودش گفتش که من با همه عظمتم در کل عالم هستی نمی گنجم، ولی در قلب یک آدم باورمند می گنجم. جای اون اونجاست. بنابراین اگر این خانه دل، قلب پر شده باشه از بت‌ها، دیگه خانه خدا نیست. نور خدا اونجا، حقیقت خدا اونجا تجلی پیدا نمی کنه. قوانین خدا اونجا اجرا نمیشه. این بت‌ها چیا هستند که از خانه دل به دور بیاندازیم؟ بت حسد، بت کینه، بت طمع و آز، بدبینی، انتقام، شهوت، خشم، اینا همه بتن. این بت‌ها هستند که خانه دل ما رو پر میکنه و بایستی که خانه پردازی کرد به اصطلاح، یعنی پرداخت و پاک کرد از این بت‌ها تا اینکه دیو چو بیرون رود فرشته در آید. اون وقت تجلیات حقیقت خداوند رو در دل خودمون ببینیم. مولانا گفت که اگر به کسی حسد می‌ورزید که اون خودش اصلا حسود نیست، اگر به کسی مکر و حیله می‌کنید که اصلا مکر و حیله نداره، اون زشت‌ترین کارهاست و سیاه‌ترین روزها در آینده منتظرتون خواهد بود. و بالاخره در آخر سر گفت که کسانی هستند که به کلی خانه دلشون پاک از حسده. این افراد رو که در تار و پود جامعه‌ای که زندگانی میکنیم هستند، میتونی بشناسی. با یه کمی توجه و دقت در نشست و برخاست میتونی بشناسی. وقتی که شناختی، خاک پای اونها بشو و اون وقت خاک بر سر حسد کن. این رو دوتا رو متضاد هم آورده. خاک پای کسی بشو که حسود نیست و خاک بر سر حسد کرد. یعنی چی خاک بر سر حسد کردن؟ یعنی حسد رو بیقدر و بی ارزش دانستن، بی اعتبار دانستن. و حالا دنبالش رو میخونیم با این مقدمه خیلی مختصر.
اون وزیرک از حسد بودش نجات، تا به باطل گوش و بینی باد داد. این کافی که بعد از وزیر اومده، این کاف برای تحقیره، برای حقارته، برای تصغیره، یعنی کوچک کردنه. به باطل گوش و بینیشو از دست داد، یعنی در اندیشه نادرست، به ناحق، به نادرست. اون وزیری که اینقدر مکر داشت که مولانا گفت بر آب گره میزد، این اصولا ذات و خمیرش از حسد بود. این نژادی که اینجا میگه، اون نژاد به معنی اون رئیس نیست، اون نژاد به معنی اینجا ریشه از ذات، سرشت، نهاده. نهاد و طبیعت و سرشتش اصولا از حسد بود. خب اولین زیانی که بهش رسید باعث شد که گوش و بینی و دست خودش را از دست بده. به خواست خودش اینطور شد، بر امید آنکه از نیش حسد زهر او در جان مسکینان رسد. در اینجا مولانا حسد رو مثل یک عقرب گزنده سمی به شمار میاره، محسوب میکنه که نیش داره و میگه پر شده بود از سم حسد این وزیر عقرب مانند، به این امید و آرزو که نیش بزنه مسکینان رو. مسکینان به معنی بیچارگانه، ولی اینجا بیچارگان عیسویه. عیسویان بیچاره رو نیش بزنه و مسموم کنه و از بین ببره. هر کسی کو از حسد بینی کند، خیشتن بی گوش و بی بینی کند. خب بینی کند یعنی بینیش برکنه، مثل که این وزیر همین کار کرد، به شاه گفتش که بینی من را اصلا ببر. میگه هر کس که به خاطر اون حسدی که داره بینی خودش را از دست بده، برای اینکه به دیگران ضرر برسونه، خودش را در واقع زیان رسونده پیش از اون که به دیگری زیان برسونه. این فرد حسود اون گوش درونی، گوش ضمیر، گوش باطنی خودشو از دست داده به علت غرضی که داره. این حسد یه غرضه. درسته که در داستان گفت گوش سرشو از دست داد برید، ولی در اینجا مولانا گوش دله، همونجوره که چشم دل وجود داره، گوش دل وجود. خب چشم دل وقتی که وجود نداشته باشه نمیتونه حقایق رو ببینه، گوش دل که وجود نداشته باشه نمیتونه که پیام حقیقت رو بشنوه. بنابراین از پیام معنویت و معرفت دور میمونه، محروم میمونه، از شناخت حقیقت بی بهره میمونه وقتی که گوش قلب، گوش ضمیر نداره. اونها تنها به دیگران نیست که زیان و صدمه باد میکنه، بلکه اون قوای معنوی، قوای روحی خودش هم رو ضایع کرده. این حسد چیز کوچکی نیست، چیز بسیار خطرناک و زننده است. اصلا قوای دماغی یعنی فکری شخص رو ضعیف میکنه، بینش و بصیرتش رو میگیره. برای خاطر همینه که نمیتونه حقیقت رو ببینه، برای خاطر همینه که باعث میشه که نسبت به یکی که حسادت میورده، چون نمیتونه حقیقت رو در این بشناسه، بعدش رو به دیگران بگه، این دروغگو بشه، فتنه انگیز بشه، آتش افروز جنگ بین افراد بشه و علاوه بر روشن کردن آتش در این دنیا، خودش هم در آتش حسد بسوزه. سعدی میگه که توانم آن که نیازارم اندرون کسی، حسود را چه کنم کو به رنج خیش در است. اون خودش داره خودش را اذیت میکنه، من کاری به اون ندارم، اذیت نمیکنم. بینی آن باشد که او بویی برد، بوی او را جانب سویی برد. حالا توضیح میخواد بده که این بینی اینجا مجازن بود، این بینی سر، این بینی باطنه. در مصرع دوم بوی او را، اوی اشاره است به بینی، یعنی بینی را. خب میدونید که بینی یه عضوی هستش که کارش استشمامه، بو کردن چیزیست و وقتی که بو میکنیم متوجه میشه که بو به کدام طرف، خودش به اون طرف میبره. بینی اون چیزیست که شخص صاحبش رو به طرف بو میکشونه.
خب در واقع بینی مورد نظر مولانا بویایی معنوی است، شامه روحانی و معنوی است. اون بینی است که میتونه دریافت ژرف معرفت داشته باشه، بوی معرفت رو درک بکنه، بره به طرف اون بوی معرفت، کشیده بشه به طرف اون بوی معرفت. این اشاره به دو چیز میکنه مولانا به طور سیمبولیک، که وقتی که یعقوب از حضرت یوسف دور مانده اینقدر گریه کرد و کور شد و یوسف رم در مصر پادشاه مصر شد، پیرهنش فرستاد به کنعان که جایگاه پدرش یعقوب بود که این پیرهن رو چشمش بندازید، چشمش روشن میشه و او رو به مصر بیاورید. هنوز از دروازه های مصر خارج نشده بودن، یعقوب گفت من بوی فرزندم یوسف رو میشنوم. و گفتند که اینها بر اثر قصه و رنجی که گرفتار شده اختلال حواس پیدا کرده. ولی دیدن بعد از چندی اون پیرهن وارد شد. و یا وقتی که حضرت محمد در مکه برای اولین بار پیام پیغمبری خودش رو اعلام کرد، شخصی به نام اویس قرنی در یمن، در حالی که اصلا پیامبر رو ندیده بود، خبری ازش نداشت و نمیدونست که اظهار و اعلام پیامبری کرده، گفت من بوی حقیقت رو از مکه میشنوم. و در همون آن حضرت محمد گفت من بوی حقیقت رو از یمن میشنوم. خب این بو به معنی نشانه هاست، بوهای معنوی است. اون بویی نیستش که بینی سر اون رو درک کنه. منظورم از آوردن این مثال ها که بدونید که وقتی که میگیم بوی معنوی و بوی معرفت اصولا یعنی چی؟ هر که بویش نیست بی بینی بود. بوی آن بویی است کان دینی بود. دین اینجا منظورش دین و آیین و مذهب و فرقه به کلی نیست، به دین خاصی هم توجه نداره. این دینی یعنی حقیقت، برای اینکه در همه دینهای حقیقت منتها به نوعهای مختلف ابراز شد. وقتی که مولانا صحبت از دین میکنه یعنی حقیقت، میگه هر کس که اون بوی معنویت رو نداره مثل اینکه بینی و شامه درک معرفت و معنویت رو نداره. بوی معرفت اون بویی است که شما رو بکشه به طرف یک حقیقتی، همچنان که بینی بو رو وقتی که استشمام کرد شما به طرف اون بو میرید، یا اگر بو ناخوشایند بود ازش دور میشید. بوی معنویت هم هست، بینی معنوی اون هست که بوی معرفت رو درک کنه، دلش اون بوی معرفت رو استشمام کنه. بعضی وقتا از من میپرسن که وقتی که مولانا میگه در بین شما آدم‌های خیلی دیوسیرتی وجود دارن، پس به هر کسی نباید دست بدید، ای بسا شیطان انسان رو که هست، پس نباید داد و دستی. من میگن چجوری بشناسیم که دست ندیم؟ شما اون بو بردنه، بایستی که اون بوی معنفیت رو دلتون داشته باشه. وقتی که یکی با شما صحبت میکنه، چه بشناسینش چه نشناسینش، وقتی که صحبت میکنه به چشمش نگاه کنید. ببینید در چشمش نگاه میکنید، همین که او داره صحبت میکنه دلتون روشن میشه، خوشحال میشید، سبک میشید. و اگر یکی حقیقت در وجودش نداشته و بخواد که با شما صحبت کنه، هر چندم سعی کنه، وقتی که در چشمش و چهرش نگاه میکنید، این چشم مثل آینه است، این چهره مثل آینه است، اون چرا که در درونش هست منعکس میکنه، نشون میده. اون داره خیلی صحبت میکنه، چیزهای خوشایند به شما میگه، ولی غم به دل شما داره اضافه میشه. چون متوجه نیستید که این چرا اینقدر که حرف میزنه من کسل میشم، چرا اینقدر غمگین میشم، برای که حقیقتی در گفتارش نیست. چرا اون یکی اینقدر منو سبک میکنه و راحت میکنه؟ این حقیقتشه که شما رو داره راحت میکنه. این شامه معنوی شماست که اون بو را داره درک میکنه. این بسیار چیز خوبی است، اون بوی معنوی، درک کردن بوی معنویت و اون بینی معنوی رو داشتن. چون که بویی برد و شکر آن نکرد، کفر نعمت آمد و بینیش خرد. خرد و خرد میکنیم برای اینکه با نکرد جور در بیاریم، در می نویسیم خرد، میخونیم خرد.
میگه که هر کسی که جوینده است، جستجو کننده حقیقته و به حقیقت میرسه، حقیقت رو از کسی میشنوه، به دلش میشنه، شامه و بینی دلش اون رو بو میکشه و خوشحالش میکنه. این بزرگترین نعمته. شکر داره. اگر شکرشو به جان نیاره، کفران نعمت کرده. همیشه نعمت اون نیستش که چیزایی به ما بده که خوشمزه باشه بخوری. همیشه نعمت اونایی نیست که لباسای زیبا، خانه های سر به فلک کشیده به ما بده. معرفت و معنویت بهترین نعمت ها که نصیب هر کسی نمیشه. اگر که شد و بویایی درونش بو برد، باید شکرش کرد، وگرنه کفران نعمت کرده. چگونه باید نعمت ها را شکر گذار بود؟ به شکر کرد. شما اگر که به مالی رسیدید، چگونه شکر اون مال رو به جا میارید؟ میگید خدایا شکر که به من ثروت دادی؟ اصلا این شکر نیست. شکر اونه که بدونید که قسمتی از مال، مال اونهاییست که ندارن، نزد شماست. ببینید چه کسانی نیازمندند، اونها رو بدید، بدونید که کلمه حرف بزنید. اون شکر مال به جا آوردنه، اون شکر نعمته. اگر که سیر شدید، دست به سوی آسمان دراز کردن، خدایا الهی شکر، هیچ شکری نیست. اگر سیر شدید، به یاد گرسنه ها بیفتید. اگر لقمه ای از غذای خودتون رو به اونها دادید، بدون اینکه بفهمه که کی است که داره بهش میده، اون شکر نعمت به جا آورده. اگرم به حقیقت دست یافتید، این حقیقت رو در درون خودتون نگه ندارید. به جویندگان حقیقت القا کنید، تبلیغ کنید. شکر کن مر شاکران را بنده باش، پیش ایشان مرده شو پاینده باش. خب شکر چه کن؟ شکر نعمت ها. اینجا شکر نعمت های معنوی. شاکران کیا هستن؟ اونهایی هستند که به حقیقت رسیدند و شکر این حقیقت رو با تلقینش به دیگران، با انتقال این حقیقت به دیگران دارن شکر به جا میارن. اینها مردمون بسیار شرافتمندی هستند. بنده اونها باش، فرمان بردار اونها باش. هر چی که اونها میگن مثل اینکه مرده عمل کن، یعنی از خودت اختیار نداشته باش، برای اینکه پاینده باقی بمونی. ظاهراً مرده ای، ولی واقعاً پاینده ای. این دوتا رو متضاد هم آورده. اگر که اون رسیدگان به حقیقت رو یافتید و حقیقت رو از اونها دریافتید و لذتش رو بردید و به دیگری منتقل کردید، شکر اون یافتن حقیقت رو به جا آوردید و باید بنده کسانی باشید که حقیقت رو از اونها یاد گرفتید و در برابر اونها هیچ اظهار وجود نکنید. مثل یک مرده در برابرشون باشید. برای اینکه حق با اوناست. اونها بودند که معنویت رو از خودشون به شما دادند. از مرکز معنویت گرفتند و به شما دادند. نور حقیقت رو از خورشید حقیقت گرفتند به شما دادند. یعنی شما رو به درک، به فهم میرسوندند. وقتی که اینطور شدید، اون وقت شما جاودان پاینده اید. برمیگرده مولانا به داستان، بعد از این همه دور شدن از داستان و حرفای خودش زده. یادتون هستش که روند و شیوه مولانا اینه که دو تا بیت سه تا بیت بیرون میاد داستان و حرفای خودش رو میزنه. چون وزیر از رهزنی مایه مساز، خلق را تو بر میاور از نماز. رهزنی به معنی دزدی و گمراهیه. اینجا به معنی گمراهیه، معنی دزدی نیست. کلماتی که معانی مختلف دارن باید بدونید هر کدومش در کجا به کار میاد. گمراهیه. مایه اینجا سرمایه است. بر میاور یعنی باز مدار، مانع مشو. نماز هر راز و نیازی است که هر باورمندی در هر دین و کیش و آیین و مذهبی با خداوند خودش میکنه، با اون کسی که باورش داره میکنه. حالا این مسلمان باشه، یهودی باشه، عیسوی باشه، بهائی باشه، زرتشت، هر کسی وقتی که یه حقیقتی رو باور داره، اون وقتی که ارتباط میگیره با اون حقیقتی که باور داره، داره راز و نیاز میکنه. این نمازه. نماز نه شکل معینی داره، نه جای معین، نه حرف معین، نه وقت معین.
اون راز و نیازهایی هستش که خالصانه داره انجام میگیره در هر حال، در هر وضع. میگه تو مثل اون وزیر نباش که از گمراه کردن مردم سرمایه درست کنی برای خودت. نه، تو مثل اون وزیر نباش که خلق رو از ارتباط گرفتن با خدای خودشون، با حقیقتی که باور دارن، باز بداری. ناصح دین گشته آن کافر وزیر، کرده او از مکر در لوزینه سیر. خب کافر وزیر، کافر یعنی خدا نشناس. البته این میگفتش که من یهودیم، من عیسویم، ولی که یهودی خودمو قلمداد کردم، خودمو وانمود کردم به شاه. شاه فهمید که من یهودی نیستم، من این روز انداخت. اون نه واقعا به یهودیت پایبند بود و نه به عیسویت، برای که هیچ فرقی نمیکنه. باورها یکیه، باید به یک مبدعی باور، به هیچ کدوم از اینها باور نداشت. بنابراین ناباور بود، ناباور رو میگن کافر. لوزینه اون حلوایی هستش که از مغز بادوم، پسته، اینها درست میکنن، به شکل لوز میبرن. شما مثلا یکی از انواعش رو میگید باقلوا. خب این باقلوا خوشتون میاد، خوشبوی خوشمزه است، حالا یکی آمده سیر قایم کرده، مخفی کرده سیر بدبو رو در این لوزینه خوشبو. شما که نمیدونید، اون باقلوا رو به دهانتون میگذارید و از بوی و مزه بد سیر مشمئز میشید. اون وزیر این کار رو میکرد، یعنی میگفتش ای عیسویان، منم مثل شما عیسویم، اصلا آمدم دین عیسی رو ترویج کنم. من حاضر بودم که خودم رو فدای عیسی کنم، اگه نکردم برای اینکه حیف بود این دین ما از دست بره. دین ما عیسویان، خواستم بمونم و این دین عیسویت رو رونق بدم. این در واقع مولانا میگه که سیر در لوزینه کرده بود. این حرفایی که میزد لوزینه بود، ولی باطنش و اندیشش مثل سیر بود. این طور گل میزد. هر که صاحب ذوق بود از گفت او، لذتی میدید و تلخی جفت او. صاحب ذوق یعنی دارای قدرت تشخیص. اصولا ذوق به معنی تشخیصه، تمیزه، دارای قدرت تشخیص. جفت او یعنی همراه او. وقتی که میگید جفت این رفتن، یعنی این دوتا رو با هم جفت کرد، یعنی همراه کرد. جفت او یعنی همراه. هر یک از عیسویان که این به اصطلاح نصایح و وعظهای این وزیر یهودی رو میشنیدند، اونهایی که صاحب ذوق بودند از گفتش لذت میبردند، ولی بلافاصله پشتش احساس تلخی میکردن. جفت او یعنی همراه او. این نمونه مثالی است که گفتم که یکی که حقیقت در وجودش نیست و با شما صحبت میکنه، ممکنه که ظاهرا لذتی بده، ولی دلتون هی داره تلخی احساس میکنه. نمیدونستن که چرا از حرفاش لذت میبرن، ولی چرا در وجود خودشون احساس تلخی میکنن. از حرفاش لذت میبردن برای اینکه بسیار رج میگفت، کلمات رو خیلی مرتب پشت سر هم قشنگ با صدای زیبا، روون، سلیس، نقد میآورد. خب مردم از کسی که اینجوری صحبت میکنه خوششون میاد، شیفته اون میشن، لذت میبرن. ولی میدیدن که از طرفی دارن لذت میبرن از این حرفا، از طرف دیگه دلشون داره تاریک میشه، تلخی به دلشون میاد، چون حقیقتی نداشت اون حرف. نکته ها می گفت او آمیخته در جلاب قند، زهری ریخته. نکته یعنی حرف های دقیق، ظریف و معانی که فهمش خیلی اندیشه لازم داره، عمیق بایستی که دربارش اندیشید. اینو میگن نکته، که جمعش میشه نکات، نه نکات. آمیخته خب به هم مخلوط شده. جلاب همون گلابه که شما میگید. عربا این کلمه رو از ما گرفتن، چون که گاف ندارن جیم به جاش گذاشتن، گلاب رو بهش میگن جلاب. عرب میگه جلاب. خب وقتی که شربت قند درست میکنن، گلاب هم توش میریزن، اون وقت میگن که شربت قند آمیخته با گلاب. حالا اگر که زهر توش بریزید،
زهر که پیدا نیست که، کسی نمیبینه که اون زهر. گلاب خوشبوست، تو این شربته، قندم شیرینه، اینم شربت قنده، پس میخوره، با لذت میخوره، اما در واقع داره زهر میخوره. آمده زهر رو ریخته در این شربت قند آمیخته با گلاب. این کار رو وزیر میکرد و همه کسانی که میخوان در پناه دین، پشت دین، به نام دین بر مردم سوار بشند و مطامع خودشون رو بهش برسن، اینا هستن که در واقع دارن به قول مولانا در جلاب زهر میریزند و به خورد مردم میدند. به هوش باشید، مولانا میگه گول هر سخن آراسته رو نخورید، اگر زهر در شربت قند و گلاب بریزند از ظاهرش به سمی بودنش نمیتونید پی ببرید. اونگاه پی میبرید که دیگه از بین رفته باشید خودتون، شما رو کشته باشه اون زهر. در بسیاری از سخنانم زهر نهفته است، زهر باطل، زهر فساد، زهر غرض، زهر حسد. خب بایستی که شربت تو دیدید بلافاصله به لبتون نزدیک نکنید که بچشید، بیاشامید، لااقل یه کمی بچشید، مزمزه بکنید، لا جرعه سر نکشید. این آدم ها، انسان ها رو بایستی که شناختشون، تستشون کرد، نه اینکه در بست در اختیارشون قرار گرفت. ظاهرش میگفت در ره چست شو، و از اثر میگفت جان را سست شو. در ره یعنی راه حق، راه رسیدن به حقیقت. چست شو یعنی زرنگ و چالاک شو، تیز و زرنگ و چالاک شو. این حرفایی که این وزیر میزد، ظاهرش به شنونده داشت میگفتش که ای عیسوی، در راه یافتن حقیقت کوتاهی نکن، چالاک باش، چابک باش، شتاب داشته باش. ولی که در واقع باطن کلامش داشت این شنونده رو سوس میکرد، زبانش میگفتش که تند و چالاک باش، ولی اثری که میبخشید اون اثره داره بهش میگفتش که سست باش، نکن. و منظورش هم این بود اون وزیر که اینو سست بکنه، جانش رو درمانده کنه، سست کنه. و حالا میبینید این زیرسازی ها که میکنه، در جلسه بعد خواهید دید چگونه اینو به جان هم میندازه این عیسویون. حالا فقط داره آماده سازی رو میکنه، کلامش روح شنونده رو، جان شنونده رو سست میکرد، در حالی که اون چه گوشش میشنوید میخواست که اون رو تند و تیز بکنه. اصالتی نداشت نصایحش. گفته شده که نصایح این اشخاص مثل گلی هست که در مزبله رویده باشه. مزبله زوال دنیاست. و اگر که این تخم گل رو باد پراکنده کنه به زوال دنیا برسونه، خب اونجا هم غذا پیدا میکنه، اون روش پیدا میکنه، اون گیاه گل هم میده. ولی این گلیه که در زوالت رویده، این زبان چرب و نرمی که داره گلیه که در زوال دونی نهادش هست. گل اون گل زبانش رو نخور، به عمقش نگاه کن. ظاهر نقره گر سپی دست و نو، دست و جامه می سیه گردد از او. نو هست، ما نو میخونیم برای اینکه از او قافیهش جور در بیاد. می نویسیم نو، بخونیم نو، همون نوه. اون کلمه نو که برای هموزنی در اینجا آمده یعنی پر رونق، براق. در واقع کهنه نیست، پر رونق و براق. یه مثال میزنه برای همیشه قابل لمس که همه بتونن درک کنن. میگه این نقره وقتی که ظاهرش رو نگاه میکنیم خیلی براق به نظرت میاد، خب ولی وقتی که بهش دست میمالی هم دستت هم لباست سیاه میکنه. این خاصیت سیاه کنندگی رو نقره داره، نباید بهش زیاد دست بمالیم یا لباست خیلی آلوده بشه با. اگر نه سیاه میکنه. به سپیدی ظاهرش نگاه نکن، به سیاهی باطنش نگاه کن. آتش هرچه سرخ روی است از شرر، تو ز فعل او سیاه کاری نگر. شرر اون شعله هاییست که از آتش جدا میشه. این آتش شعله هایی که ازش جدا میشه سرخ رنگ. آتش خیلی قشنگ جلوه میده.
میخواید وایستید این آتش رو تماشا کنید که داره شعله میکشه. سرخ روی یعنی دیدنی است، تماشایی است از این شعله های قشنگی که داره. تو به این زیبایی ظاهر و شعله های قشنگش نگاه نکن، به فعل آتش نگاه کن، به کار آتش نگاه کن که در نهایت سوزندگی و سیاهکاری است. دودش سیاه میکنه و خودش تو رو میسوزونه. همه این مثال ها برای اینه که ظاهر رو نگاه نکنید، عمق نگر باشید. برق اگر نوری نماید در نظر، لیک هست از خاصیت دزد بصر. نمایت بخونید، نمایت نخونید. نمایت یعنی نشان دهد، وانمود کند. نمایت یعنی بکند، اینجا نمایت. در نظر، نظر اینجا چشمه. خب برق آسمان جستن میکنه، آذرخش بهش میگن، نور قشنگی داره، به خصوص در تاریکی شب وقتی که بهش نگاه میکنید نوره، ولی در واقع چشمتون رو کور میکنه، چشمتون رو میزنه. خاصیتش اینه که بیناییتون رو میدزده، دزد بصره. بصر به معنی بینایی و چشم. درسته که برق روشنیه، نور میده، ولی که نمیتونید بهش نگاه کنید. توجه داشته باشید که بیناییتون هم میگیره، از یاد بهش نگاه کنید کور میشه. هر که جز آگاه و صاحب ذوق بود، گفت او در گردن او طوق بود. باز حرفاشو زد و برگشت در داستان. هزاران با نمونه مثال این که داستان نمیخواد بگه، هی بهانه است که حرفاشو بزنه. صاحب ذوق بود یعنی این که گفتم قدرت تشخیص داشت، قبلا هم داشتیم، قدرت درک داشت، قدرت فهم داشت. طوق اون گردن بند قلاده هستش. معمولا این غلامان را که سابقه بر این می خریدن، مثل جنس خرید و فروش باشون رفتار می کردن. این ارباب که اونو خریده بود یه طوقی می انداخت به گردنش، نمی تونست این دیگه باز کنه، جایی نداشت که باز بشه. ارباب اسم خودش هم رو اون طوق می نوشت، این علامت تملک بود، مالکیت بود، یعنی غلام مال منه. می گفتن طوق بندگی، یعنی طوق غلامی به گردنش انداخت، طوق بندگی و غلامی به گردنش. میگه نمیتونست به آسونی باز بکنه. میگه هر کس که صاحب ذوق نبود، این کلمه یه جز که اومده منفی میکنه، این مصرع اولا منفی میکنه. من این طور براتون میخونم، هر کس که آگاه و صاحب ذوق نبود، هر کس که آگاه و دارای قدرت تشخیص نبود، گفت او یعنی حرف اون وزیر رو چنان میپذیرفت مثل اینکه حلقه بندگی اون وزیر رو به گردن خودش انداخته باشه، اونطور غلام و بندش میشد. یعنی کلمه جز که اومده یعنی اگه کسی واقعا آگاه دل بود، اگر کسی که قدرت تشخیص داد، هرگز این قلاده به گردنش نمیافتاد. اونایی که جز این بودن. مدتی 6 سال در هجران شاه شد وزیر اتباع عیسی را پناه. مدتی 6 ماه با مدت 6 ماه فرق میکنه. اگر بگیم مدت 6 ماه یعنی درست 6 ماه، یه آخرم داره سرآمد مدت 6 ماه، ولی وقتی که میگیم که مدتی 6 ماه یعنی چیزی در حدود 6 ماه، تقریبا 6 ماه. شما خودتون هم همینجور صحبت میکنید، چقدر وقتی که منتظرش هستی؟ 6 ماه هست که منتظرش هستم. از روی تاریخ دقیقا میگید 6 ماه. یه وقتی هم هستی میگید مدتی هست. زمانش معین نمی کنید. یعنی تقریبا 6 ماه. اتباع جمع تبعه. یعنی پیرو، مفردش تبع هست که شما تبعه میگید. پیرو. در حدود چیزی تقریبا 6 سال داشت زیرسازی میکرد. داشت که خام میکرد این عیسویان رو. در هجران شاه، در دوری شاه، شاه مونده بود در پایتخت خودش، این رفته بود به این شهر عیسویا. دور از شاه داشت این کارهای فساد خودش رو انجام میداد. خب اصل کارشان این بود که از اول که اومد، ای عیسویان، من آمدم که پشت و پناه شما باشم، من آمدم که دین عیسی رو از تباهی، از اضمحلال نجات بدم.
دین و دل را کل بدو بسپرد خلق، پیش امر و حکم او می برد خلق. کل یعنی کاملا. خب به قدری در کار خودش پیشرفت کرد در گول زدن مردم که همه مردم کلشون به این وزیر مکار دروغگوی نیرنگباد تسلیم شد و در برابر فرمان او، حکم او فرمان، هر کاری که میگفت میکردند، مثل اگه مرده میشدند، یعنی بدون چون و چرا امرش را اطاعت میکردند. در میان شاه و او پیغام ها، شاه را پنهان بدو آرام ها. خب این در بین عیسویان بود در شهرهای دور، پادشاه یهودی در پایتختش بود، با هم پیغام میفرستادن. کسانی بودن که پیغام آور شاه بودن، از طرف شاه میامدن، ازش خبر میگرفتن، برمیگشتن، پیام شاه رو میوردن، پیام وزیر رو به شاه میوردن. ارتباطشون با شاه قطع نشده بود، گرچه دور بودن. سابقه بر این که وسائل این ارتباطی نبود که بشه یک لحظه با هم ارتباط گرفت با تلفن یا هر چیز دیگه یا اینترنت. خب اینو بایسته که پیغام آور و پیغامبر باشه. بین اینها رابط بود و شاه هم پنهانی آرامش میبخشید به این وزیر که کارت خیلی خوبه، انجام بده، موفق خواهی شد، ناراحت نشو، پایدار باش، جبران خواهم کرد مشکلات تو رو. اونم به شاه پیغام گفت که خیالت آسوده باش، من دارم کار خودمو میکنم. پیش او بنوشت شه که ای مقبلم، وقت آمد زود فارغ کن دلم. مقبل از کلمه اقبال، یعنی با اقبال، سعادتمند. مقبلم که ای مقبلم، که ای سعادتمند من، ای وزیر با اقبال من، وزیر خوشبخت من، وقت آمد، یعنی وقت انجام دادن کارت دیگه رسیده، حالا وقتش دیگه که کارتو به آخر برسونی، کارتو به آخر برسون و دلم آسوده کن، من آرام باشم که حتی یک عیسوی هم باقی نمونده. چون اولش گفت که قصدش اینه، شاه میگفتش که یک عیسوی هم در روی زمین باقی نمونده از این تعصبی که داشت. خب جواب بهش میده وزیر، می نویسه اونم، گفت اینک اندران کارم شها، کفکنم در دین عیسی فتنه ها. خیالت راحت باشه، تمام تدارکات، تمام مقدمات، زیر سازی خواه برای همپاشیدگی دین عیسی و از بین رفتن عیسویان فراهم کردم، همه اینها رو فراهم کردم و خیلی طول نمی کشه. زود باشد که در بین عیسویان چنان فتنه ای بیفکنم که بنیادشون رو از بیخوبان برکنم. و این داستان ادامه داره و نصایحش هم مولانا ادامه